راز به زبانی ساده. مایکل برنارد بکبیت: ما در دنیای زندگی میکنیم که قانونها بر آن حاکمند، عیناً همان طور که قانون جاذبه را داریم. اگر از بالای ساختمان پایین بیفتید، آدمی خوبه باشد یا بد، به زمین خواهد زد. قانون جذب یکی از قانونهای طبیعت است، عیناً مانند قانون جاذبه، بی‌طرف و غیر شخصی است، دقیق و بی‌کم و کاست است. دکتر جو ویتل: آنچه در حال حاضر در زندگیتان شما را احاطه کرده است، از جمله چیزهایی که با شکایت در باره اشان حرف میزنید، از سوی خود شما جذب شده اند. میدانم این سخن نیست که از شنیدنش خوشحال شوید. مثلا ممکن است بگوید من آن صدمه اتومبیل را جذب نکردم. من این مشتری خاص را که سبب درد سرم شده است جذب نکردم. من نخواستم که قرضدار شوم. متاسفانه باید در جوابتان بگویم که چرا شما این کار را کردید. این یکی از دشوارترین مفهوم‌هایی است که باید درک کنید، اما وقتی آن را پذیرفتید شما را دگرگون می‌کند. اکثر اشخاص وقتی برای اولین بار این بخش راز را میشنوند، به یاد حادثه‌های در تاریخ میافتند که در آنها جمعی زیاد جان خود را از دست دادند. به نظرشان درست نمیرسد که این همه شخص توانسته باشند خودشان را جذب این حادثه بکنند. بر اساس قانون جذب آنها باید بسامد مانند بسامد حادثه داشته باشند. این به آن معنا نیست که همه به آن حادثه فکر کردند، اما بسامد اندیشه آنها با بسامد حادثه یکسان بود. اگر اشخاص باور کنند که ممکن است در مکان بد واقع شوند و توانایی اداره کردن اوضاع و احوال بیرونی را نداشته باشند، این اندیشه های هراس، جدایی و نداشتن قدرت اگر به حد و پیوسته باشد، ممکن است آنها را در زمان نامناسب به نقطه نامناسب بکشاند. شما در حال حاضر امکان انتخاب دارید. میخواهید باور کنید که حادثه ها بر اساس بخت و اقبال است و چیزهای بد در هر لحظه ممکن است اتفاق بیفتد. میخواهید باور کنید که ممکن است در زمان نامناسب در مکان نامناسب قرار بگیرید که اختیار و اوضاع و احوال در دست شما نیست، یا میخواهید باور کنید و بدونید که تجربه زندگی شما در دستای خود شماست و تنها چیزهای خوب میتواند به زندگی شما راه پیدا کند. زیرا شما این گونه فکر میکنید، شما امکان انتخاب دارید و هر آنچه برای فکر کردن انتخاب کنید در زندگیتان صورت خارجی پیدا میکند، یعنی به عمل می آید. هیچ چیزی را تجربه نمی کنید مگر آن که به آن فکر کرده باشید. باب دویل: اکثری ما به طور ناخودآگاه جذب می کنیم. احساس می کنیم که اختیار بر آن نداریم. احساسات و اندیشه ها شکل خودکار دارند و ما به آن که خود بدانیم همه چیز را جذب خود می کنیم. هیچ کس آگاهانه چیزی را که نمی خواهد جذب نمی کند. به آگاهی از راز به آسانی می توان دید که چیزهای ناخواسته در زندگی شما و یا دیگران ایجاد شده است. این از آگاهی نداشتن درباره قدرتی عظیم برمی آید و خلاف اندیشه هایمان است. دکتر جو ویتل: اگر اولین بار چنین چیزی می شنوید، ممکن است احساس کنید باید به افکارم پیروز شوم. کار زیاده می خواهد. ممکن است در اول این گونه به نظر برسد، اما لطفشم از همین جا شروع می شود. نکته جالب این است که برای رسیدن به راز راه‌های میانبری زیادی وجود دارد. شما باید همان راه‌های میانبری را انتخاب کنید که برایتان بهترین باشد. دوام مطلب را بخوانید تا از چگونگی آن آگاه شوید. مارسی شیموف، نویسنده، سخنران بین المللی و رهبر دگرگون سازی: غیر امکان است که همه اندیشه هایمان را وارسی کنیم. پژوهشگران میگویند روز 60,000 اندیشه در ذهنمان پیدا می شود. می توانید تصور کنید
لجام زدن 60,000 اندیشه در یک روز چقدر دشوار است. خوشبختانه راهی آسانتری وجود دارد و آن توجه کردن به احساسات است. احساسات به ما میگوید که به چی فکر میکنیم. درباره اهمیت احساس هر چی بگوییم کم گفته ایم. احساسات شما بزرگترین اظهار شما هستند تا زندگی خود را خلق کنید. اندیشه‌های شما سبب اصلی همه چیزند. هر چیز دیگری که در این دنیا ببینید و تجربه کنید سبب دارد. احساسات شما هم از این قاعده استثنا نیست. سبب همیشه اندیشه های شماست. باب دویل. احساسات هستند که از طریق آنها می توانیم به افکارمان پی ببریم. احساسات به سرعت به شما می گویند که چی فکر در سر دارید. به این فکر کنید که احساسات شما چگونه ناگهان به هم می ریزد. شاید زمان باشد که خبری بده می شنوید. بنابراین احساسات شما فوراً به شما علامت می دهد تا بدانید به چی فکر می کنید. باید از احساسات خود آگاه شوید، زیرا این ساده ترین راه پی بردن به اندیشه هایی است که در سر دارید. لیزا نیکولز. احساسات شما بر دو نوعند: احساسات خوب و احساسات بد. تفاوت میان این دو را می دانید، زیرا یکی از آنها به شما احساسی خوب و دیگری به شما احساسی بد می دهد. افسردگی، خشم، رنجش و احساسات گناه احساساتی هستند که به شما احساس قدرت نمی دهند. اینها احساساتی بد هستند. کسی نمی تواند به شما بگوید که احساسات خوب دارد یا احساساتی بد، زیرا شما یگانه کسی هستید که می دانید در هر لحظه چی فکر در سر دارید. اگر دقیق نمی دانید که چی احساسی دارید، فقط از خودتان بپرسید چی احساسی دارم. می توانید در روز چند بار این را از خود بپرسید. این گونه از احساسی که دارید آگاه تر می شوید. مهمترین نقطه‌ای که باید بدانید این است که غیر ممکن است همزمان احساسی بد و اندیشه خوب داشته باشید. اگر این طور باشد، قانون زیر پا گذاشته می شود، زیرا اندیشه های شما احساسات شما را به وجود می آورد. اگر احساسی بدی دارید، سببش این است که به شما احساسی بد می دهد. اندیشه های شما بسامد شما را تعیین می کنند و احساسات شما فوراً به شما می گوید که در چی بسامد قرار دارید. وقتی احساساتی بدی دارید، در بسامدی هستید که بیشتر چیزهای بد را به خود جلب می کنید. قانون جذب چیزهایی را به شما برمیگرداند که احساساتی بدی می دهد. وقتی احساسی بدی دارید و تلاش برای تغییر دادن افکار خود نمی کنید تا به احساسی بهتری برسید، در واقع می گوید وضعیت‌های بیشتر را نصیب من کن که به من احساسی بد بدهند. لیزا نیکولز. نقطه مقابل این است که احساسات و عاطفه‌های خوشایند داشته باشید. وقتی در این حالت قرار می‌گیرید، از آن آگاهی پیدا می‌کنید، زیرا به شما احساسی خوبی می‌دهد. هیجان، شادی، نشاط، قدرشناسی و عشق نمونه‌های آن هستند. فکرش را بکنید، اگر همه روز می‌توانستیم چنین احساسی داشته باشیم، چقدر خوب می‌شد. وقتی احساسی خوب دارید، احساسات خوبی بیشتری را به جانب خود می‌کشید و این به شما احساسی بهتری می‌دهد. باب دویل. براستی این ساده است. در حال حاضر چی چیزی را جذب می‌کنم؟ خوب چه احساسی دارید؟ احساسی خوبی دارم. بسیار خوب. به کارتان ادامه بدهید. امکان ندارد در آن واحد هم احساسی خوبی داشته باشید و هم افکارتان منفی باشد. اگر احساسی خوبی دارید، به این دلیل است که افکار خوبی در سر می پرورانید. می توانید آنچه را در زندگی می خواهید به دست آورید. محدودیت در کار نیست، اما به این نکته توجه کنید که باید احساسی خوب داشته باشید. و وقتی به این موضوع فکر می کنید، در واقع همان چیزی نیست که می خواهید. این قانون براستی که به کم و کاست است. ماریسی شیموف. اگر احساسی خوبی دارید، برای خود آینده سازید که طبق خواسته شماست. اگر احساسی بدی دارید، آینده می آفرید که با خواسته هایتان هماهنگی ندارد.
وقتی روزتان را می گذرانید قانون جذب هر لحظه در کار است. آنچه می اندیشیم و احساس می کنیم آینده ما را می آفرد. اگر نگرانید یا در هراس حیات به سر می برید، طی روز بر نگرانی خود می افزایید. وقتی احساسی خوب می دارید حتما اندیشه های خوب در سر می پرورانید. این گونه سبب می شود که چیزهای خوبی بیشتری جذب شما شود. به لحظه های خوب و خوشی خود دقیق شوید. بدانید وقتی احساسی خوب دارید به طرز قدرتمندانه چیزهای بهتری را جذب خود می کنید. اجازه بدهید قدمی فراتر برداریم. اگر احساسات شما در واقع رابطه از سوی عالم هستی باشد، به شما بگوید در چه اندیشه هستید. جک کانفیلد: احساسات ما مکانیزمی عکس‌العملی هستند که به ما میگویند در راه درست حرکت میکنیم یا نه. به خاطر داشته باشید که اندیشه شما سببی اصلی همه چیز هاست. بنابراین وقتی روی فکر دقیق و متمرکز می شوید، فوراً آن را به عالم هستی می فرستید. این اندیشه به طور معجزه‌گونه بسامدی مانند خود را پیدا می کند و بعد در مدت چند لحظه آن را از راه احساس به شما باز می گرداند. به عبارت دیگر، احساسات شما ارتباطی هستند که از ناحیه عالمی هستی به شما می رسند و می گویند که روی چی بسامد قرار داره. وقتی احساسی خوبی دارد، این پاسخ از سوی عالمی هستی است که می گوید فکری خوبی در سر داری. به همین شکل وقتی احساسی بدی دارید، ارتباط از ناحیه عالم هستی با شما برقرار می شود که می گوید فکری بدی در سر داری. این بار که احساسی خوبی نداشتید یا احساس منفی به سر وقتتان آمد، به علامت هایی که از عالم هستی دریافت می کنید توجه کنید. در این زمان راه رسیدن احساساتی خوب به وجود شما بسته شده است. افکارتان را عوض کنید و به موضوع خوب و جالب بیاندیشید. وقتی احساسی خوب به جانبتان سرازیر شد، وارد گردیدن آن را مشاهده می کنید، زیرا خود را به جانب بسامدی نو گرداندید و عالمی هستی آن را با احساسی بهتر عوض کرده است. باب دویل: آنچه را احساس کنید دریافت می کنید، نه آنچه را بیاندیشید. بسیار کسان ممکن است صبح خود را با روحی بد شروع کنند. آنها نمی دانند که با کم تغییر احساسات می توانند همه روز و همه زندگی خود را دگرگون سازند. اگر صبح را با روحی خوب آغاز کنید و احساسی خوبی داشته باشید، طبق قانون جذب تا زمانی که اجازه ندهید چیز روحی شما را خراب کند، وضعیت و اشخاص بهتر و جالبتری را به خود جلب می کند. همه ما موردهایی را تجربه کرده ایم که مشکلی یکی پس از دیگری رخ می نماید. این زنجیری واکنش با یک اندیشه شروع شده است، چی در کرده باشد و چی نکرده باشد. هر اندیشه بد اندیشه بدی دیگری را جلب می کند و سرانجام مشکلی پیدا می شود. بعد وقتی به آنچه مشکل زا شده است واکنش نشان می دهید، مشکلی بعدی از راه می رسد. به عبارت دیگر، واکنش های شما حالت های منفی بعدی را به شما جلب می کند. می توانید افکار خود را به آنچه می خواهید تغییر دهید و از طریق احساسات خود به قدرتی که می خواهید برسید. وقتی در موقعیت بسامد نو قرار می گیرید، قانون جذب این بسامد نو توجه می کند و آن را به عنوان تصویرهای نوی زندگیتان به سوی شما باز پس می فرستد. حالا در وضعیت قرار می گیرید که احساسات خود را لجام بزنید و از آنها برای رسیدن به آنچه در زندگی می خواهید استفاده نمایید. می توانید آگاهانه از احساسات خود برای انتقال بسامدی قدرتمندتر استفاده کنید. مایکل برنارد بکبیت: می توانید از همین حالا احساسی سلامتی کنید. می توانید احساساتی موفقیت کنید. می توانید مهر و عشقی را که شما را احاطه کرده است احساس کنید، حتی اگر در حال حاضر وجودی خارجی نداشته باشد. اتفاقی که می افتد این است که عالم هستی
به طبیعتی سرود شما واکنشی مثبت نشان می‌دهد. عالمی هستی به طبیعتی آن احساس درونی واکنش نشان می‌دهد، زیرا این احساسات است که شما دارید. با این حساب شما در این لحظه چه احساسی دارید؟ لحظه به احساس خود توجه کنید. اگر به اندازه‌ای که می‌خواهید احساس خوبی ندارید، به احساسی که در درون خود دارید توجه کنید و آگاهانه این احساس را بهتر کنید. وقتی به اندازه کافی روی احساسات خود دقیق شوید تا به احساسات و روحی بهتری برسید، می توانید قدرتمندانه بر حال خوش خود بیفزایید. راه برای این کار هست: چشمانتان را بپوشید، به احساسات درونی خود دقیق شوید و به مدت 1 دقیقه تبسم کنید. لیزا نیکولز. اندیشه ها و احساسات شما زندگیتان را می سازند. همیشه این گونه خواهد بود. شک نکنید. عیناً مانند قانون جاذبه، قانون جذب هرگز حالتی هستی خود را از دست نمی دهد. هرگز نمی بینید که یک خوک به پرواز درآید. به این سبب که قانون جاذبه آن روز به اشتباه فراموش کرده است که حکم خود را به خوک ها هم جاری کند. به همین شکل استثنای بر قانون جذب وجود ندارد. اگر به چیزی به اندازه کافی فکر کنید به آن دست می‌یابید. قانون جذب درست و دقیق کار می‌کند. مایکل برنارد بکبیت. ممکن است درکش دشوار باشد، اما اگر با آغوش باز به این قانون تبسم کنیم، از کاربردش آسوده خاطر می شویم. معنایش این است که هر تأثیری که اندیشه تا کنون بر شما باقی گذاشته است می تواند با تغییر آگاهیتان از بین برود. شما از قدرت آن برخوردارید که همه چیز را تغییر دهید، زیرا شمایید که اندیشه های خود را انتخاب می کنید. شمایید که احساسات خود را احساس می کنید. شمایید که با حرکت خود دنیایتان را می سازید. وینستون چرچیل. دکتر جا ویتل. واقعاً مهم است که احساس خوبی را داشته باشید، زیرا این حال خوب به شکلی علامت در عالمی هستی پخش می شود و احساس خوشی بیشتری برایتان هدیه می آورد. بنابراین هرچی بیشتر بتوانید احساس خوبی داشته باشید، بیشتر چیزهایی را به خود جلب و جذب می کنید که شما را به حال خوبی بیشتر می رساند. باب پروکتور. می دانید که وقتی احساس خوبی ندارید می توانید در لحظه به احساس خوب برسید، نوار موسیقی دلنشین پخش کنید و شروع به خواندن آواز کنید. این احساس شما را تغییر می دهد. درباره کودک یا کسی بیاندیشید که او را واقعا دوست می دارید. روی این اندیشه باقی بمانید. راه ورودی هر فکر دیگری را به ذهنتان جز آن اندیشه بندید. حتما به احساس خوب می رسید. فهرست از تغییر دهندگان راز تهیه کنید. مقصدم از تغییر دهندگان راز چیزهایی است که می توانند فوراً احساسات شما را تغییر دهند. این می تواند عبارت از خاطره های شیرین، حادثه های گذشته، لحظه های شاد، طبیعت، کسی که او را دوست می دارید و یا موسیقی دوست داشته اتان باشد. بعد اگر احساس کردید که عصبانی هستید، ناراحتید و یا حال خوب ندارید، به فهرست تغییر دهندگان راز خود مراجعت کنید و روی یکی از آنها دقیق شوید. در وقتهای مختلف چیزهای گوناگون روحی شما را تغییر می دهد. از این رو اگر یکی از موردهای نوشته به شما روحی بهتری نداد، به تغییر دهنده بعدی گذارید. بیش از 1 یا 2 دقیقه طول نمی کشد که خود و بسامد خود را تغییر می دهد. عشق عظیمترین احساس. جیمز ری، فیلسوف، سخنران، نویسنده و آفریننده برنامه‌های موفقیت
و دستیابی به توانمندی‌های بالقوه انسانی می‌گوید. اصلی حال خوب حتی در حیوان‌های دست آموز هم وجود دارد. حیوانات موجودات شگفت انگیزی هستند، زیرا به شما احساسی خوشایند می‌دهند. وقتی احساس می‌کنید که حیوان دست آموزتان را دوست می‌دارد، این دوست داشتن زندگی شما را بهتر می‌کند و براستی که این چه انعام و بخشش است. آمیخته اندیشه و عشق است که نیروی مقاومت ناپذیر قانون جذب را می‌سازد. چارلز انیل. در تمام عالم هستی نیروی قدرتمندتر از نیروی عشق وجود ندارد. احساس عشق بالاترین لرزش است که می توانید از خود پراکنید. اگر بتوانید هر اندیشه را در عشق بپیچید، اگر بتوانید همه چیز و همه کس را دوست بدارید، زندگیتان دگرگون می شود. در واقع بعضی بزرگترین متفکران گذشته قانون جذب را قانون عشق نام نهاده اند. اگر خوب به آن فکر کنید، سببش را می فهمید. اگر نسبت به کسی اندیشه نامهربانانه داشته باشید، خودتان این نامهربانی را تجربه می کنید. نمی توانید با اندیشه های خود به دیگران آسیب بزنید. تنها می توانید به خودتان ضرر رسانید. اگر اندیشه های عاشقانه در سر بپرورانید، به فکرتان کی از آن سود می برد؟ به فکرتان کی از آن سود می برد؟ خودی شما. بنابراین اگر احساس عشق در شما غالب باشد، قانون جذب یا قانون عشق به بیشترین توانمندی وارد عمل می شود، زیرا شما در سطح بالاترین لرزش قرار دارید. عشقی که احساس می کنید هرچی بیشتر باشد، هرچی عشقی بیشتری به دنیا بدهید، از قدرتی بیشتری برخوردار می گردید. اصلی که سبب می شود اندیشه و از قدرت عظیم برخوردار شود و با تجربه های ناخوشایند انسان تأثیر بگذارد، قانون جذب است که در واقع اسم دیگرش عشق است. این اصل جاودانه است و اصول است که در همه امور وجود دارد، در هر فلسفه و دین و در هر علم وجود دارد. کنار گذاشتن قانون عشق غیر ممکن است. این احساس است که به اندیشه حیات می بخشد. احساس یک میل است و میل همان عشق است. اندیشه وقتی با عشق در هم می آمیزد، آسیب ناپذیر می شود. چارلز انیل. مارسی شایموف. وقتی بر اندیشه و احساسات خود فرمان روا می شوید و آنها را درک می کنید، حقیقت خود را می آفرینید. این همان جایی است که آزادی شما در آن قرار دارد، همان جایی است که همه قدرت شما در آن نهفته است. مارسی شایموف اشاره به این سخن عالی آلبرت اینشتین بزرگ دارد. مهمترین سؤالی که هر انسان می تواند از خود بکند این است: آیا دنیای ما دوستانه و مهربان است؟ وقتی قانون جذب را درک کنیم، یگانه جوابی که می توانیم به این سؤال بدهیم این است: بله، دنیا دوستانه است. چرا؟ زیرا وقتی به این شکل جواب می دهید، طبق قانون جذب باید آن را تجربه کنید. آلبرت اینشتین از آن جهت آن سؤال را پیش گذاشت که از راز خبر داشت. او می دانست که با پیش گذاشتن این پرسش همه ما به فکر کردن مجبور می شویم و انتخاب می کنیم. او با گذاشتن این سؤال به ما فرصت عالی داد. اگر بخواهیم قصد و نیت اینشتین را بیشتر روشن کنیم، می توانیم بگوییم دنیایمان عالی و بیکم و کاست است. این دنیا همه چیزهای خوب را به من ارزانی می کند. عالمی هستی در هر کاری که می کنم یار و یاوری من است. تمام نیازهایم را زود برآورده می سازد. بدانید عالم هستی دوستانه و مهربان است. جک کانفیلد. از زمانی که راز را آموختم و در زندگیم مورد استفاده قرار دادم، زندگیم براستی دگرگون شده است. فکر میکنم زندگی که همه خوبش را میبینند مانند زندگی من است. من در قصر 4.5 میلیارد دلاری زندگی میکنم. زنی دارم که او را خیلی دوست میدارم.
در رخصتی به زیباترین نقطه‌های جهان سفر میکنم. از کوه‌ها بالا میروم و سیاحت میکنم. به صحراها سفر میکنم. همینها از آن جهت اتفاق افتاده که میدانم از راست چگونه استفاده کنم. باب پراکتور. زندگی میتواند عالی باشد و باید این طور هم باشد و این طور هم خواهد بود. فقط کافی است از راز استفاده کنیم. این زندگی شخصی شماست. منتظر بوده است که شما آن را کشف کنید. ممکن است تا کنون فکر کرده باشد که زندگی بسیار دشوار است و بنابراین تحت تأثیر قانون جذب زندگی دشوار را تجربه کرده باشد. از همین حالا شروع کنید و به عالم هستی ندا سر دهید. زندگی خیلی آسان است. زندگی چیزی خوب است. همه چیزهای خوب نصیب من می شود. حقیقت در قعر وجود شما نهفته است که منتظر است تا آن را کشف کنید. و آن حقیقت این است: شما شایسته همه چیزهای خوب زندگی هستید. این را در ذات و درون خود می دانید. زیرا وقت این خوبی ها را تجربه نمی کنید، حال بد و روزی بد پیدا می کنید. تمام چیزهای خوب حق مادرزادی شما هستند. شمایید که خودتان را ایجاد می کنید. قانون جذب شگفت انگیز در اختیار شماست تا به آنچه در زندگی می خواهید برسید. به جادوی زندگی خوش آمدید. خلاصه راز: قانون جذب قانون طبیعت است. این قانون هم مانند قانون جاذبه در هر حالت وجود دارد. چیزی را تا فکر نکنید آن را تجربه نمی کنید. برای این که بدانید که در چه اندیشه به سر میبرید، از خود پرسید چه احساس دارید. احساسات ابزار ارزشمند هستند که زود اندیشه ها را آشکار می سازند. امکان ندارد که در یک زمان هم افکاری خوب داشته باشید و هم احساساتی بد. اندیشه های شما بسامد شما را مشخص می سازد و احساسات شما زود به شما می گوید که در چی بسامد قرار دارید. وقتی احساسی بدی دارید، در بسامد قرار دارید که چیزهای بد را به سوی خود می کشاند. وقتی احساسی خوشایند دارید، به شکل قدرتمندانه چیزهای بهتری را به سوی خود جذب می کند. تغییر دهندگان راز مانند خاطرات خوش، طبیعت و یا موسیقی دوست داشته‌تان می توانند احساسات شما را تغییر بدهند و در یک لحظه شما را در بسامدی نو قرار دهند. احساسات عشق بالاترین بسامد است که می توانید به اطراف پراکنید. هرچی عشق بیشتر احساس کنید و آن را به سوی دنیا بفرستید، از قدرتی بیشتر برخوردار می گردید.